گروه نوبتی رو دعوت میکنیم. عربشو کمپانیا با صحنه هجوی. مرحمت. الو هم افیچر خوب رفت افیچر رو خوش برد نگم ها ما که پیدا من ملادای رو روی که میخواب بخندم همه ملادای رو جمع کن روی که میخواب بخندم ها او دا آمدیم برابر شو نظام با پیش با قدم مش مادر وطن مادر وطن رانت نمودایم مادر وطن مادر وطن ایست یک دو میدانه ما کیون اینه بخواه من اگر در کوی شبکه اشما ورم سالدم کوی که تیار مکن فهمیده مرا میدانه ما کی بشم من بابا جانی تیلوی تون بشم فهمیده نه چطور نشیدم بابای برفی بابا جانی تیلوی من شما ده یک سوال میدیم کی بخواهیش خودش خدمت آمدن یک قدم به پیش ها بچه سوالی من نفهمه بود چی بودا رفیق سرجان سوالی فرمون چی فهمه پرایوس اینجا یگون کس بعد خودش خودش اومدگی نیست ها فهمیده بچه که همه شما رو ابلا و قبیده گیا تو چه خلو مردم مرا محترم سرجان همسایه‌مون دانی دادن اخی به یک قدم به پیش سرباز خطاری شما رو چه خلو مردم مرا این همین نوشرگی شوه بازار در رفتم پرادکت خرید که استفدم نه گفتم خرید کنم که یک قلقوله شید دیگه نمیدونم آوردن من اومدم راستی گپ یه وقت میخیدم در چه سبزی پوست کستم اخی بیستا شما را چه خیلی وردم ما را رفیق سرجان ایداری صندوق خبیدم یک خوی نوی وطن تو خدمت نکنه این خدمت نکنه من خدمت نکنم کیک دل وطن خدمت نکنه همه بهوده سرگردان شدن من خودم اومدنی بودم بدانیدم من دینم پلیگون در رفتم عصبم کم کم ویران شده گرد برای بابا جان تیلایی تونه خنداندن میدانیدن چیکار میکنه میخندونه آفرین حاجی یک تا مگنیتوفونی سامبوفر گفتم من اومدایم وای وای من اومدایم وای من اومدایم تو را ببینم بیروم من اومدایم وای وای من اومدایم شدیت یک ساوری میلی بخواه یک کیف کنه روما بیو کیم چی کنه یک تاجیکی خمانه بخونه تاجیکی لطه بستم در دهنی دروازتون اوچه من رایی میکنم خانتون لطه بستم در دهنی دروازتون اوچه من رایی میکنم خانتون اینیم تومردار سبلرزانه مرگش لرزد پختگی تیزد و خامش لرزد سبلرزانه و خامش لرزد کم در دیگه بردار یلمه شدک حقیقتی شما شوخی نکنم که کنه رادیو جان رادیو از بحر و بر میدیاد نو خبریت رادیو شکو حاضی محترم سرجان رادیوی امروز تولد میکند بخبر نمون فرزنددار میشوی دهشت نرخ گوشت گاو به 27 سامانی رسیده است چی مگر گاو بنزین خورده است دهان گفت من کلان میشوم عجبا وای بر حال ژیلوکا کی چی میشود طاقتی بوی بد ندارم اگر به خواب من در آمدی التماس پایتون را شوید دیگه کنن دیگه بزنه السلام علیکم شنوندگان گرامی در موج برنامه اطلاعات کریمینالی دیروز در نزد بازار برکت دو صادر کننده جنایی را دستگیر کردند که یکی دارای 5 کیلوگرم مواد سخت تاثیر ضررآور سیمیچکا و دیگر 3 کیلوگرم مواد سخت تاثیر ناس دستگیر کرده شد. در نتیجه کارهای لابراتوری دو موش به هلاکت رسیده 25 ترکانی دیگر زیر جراحت قرار گرفتند. روز 25 می باز یک صادر کننده دیگر را دستگیر کردند که جنایتکار تشریف خلیلوف در نزد کاخ باربد ماشین تمغه 2107 را به کلید برده ایستاده است.
дар пеши беморхонаи қараболо ба даст афтод. کارمند ملیسا صدرالدین نجمی‌دین و شبنم سوریا او را دستگیر کرده 2 سال از صحنه آزاد نمودند. همه دین من سرجان گفت که همه تیر پرانیده اومد تیار نیستند. دین پلیگان تیر پرانده. پرانه. که من امروز یک نظر بگذارم چی خیلی میپرانید برای پگاه تیار شد. تو دوربین تا بگی پیش برم. فقط نگاه کن. رفتم سرباز خطوری. بپران نگاه نکن. نرسید. تمام. تو بپران. رفیق شیرجان بالا و شکیده گذاشت. شما هم خیلی اینجا برو. دیگه چی کنه پرانان؟ کنه پرانان تماشا کن. رفته است نگاه. چیکار شد بخواه تماما نرسید. الان شما الان خیلی میپرونه. فهمیده نه؟ تو پدرما را همشه اینشا او بارکه میکنی؟ همه چیشا؟ ساعت فویز؟ رفیق سرجان یه سوال. 2 سوال. ما همین در همین چاس 2 سال با چیکار میکنیم؟ در همین چاس 2 سال چیکار میکنیم؟ او اینا ما چیکار کردیم میکنیم سال 2 سال؟ همه میدونه که در همین چاس شنبه یک شنبه او دیخواین دیگر روزا بکوریم. باقی گرد ماندگیش در کازارما میخنده. شگا مش دن درن دن دن درن دن دن درن دن دن. برآمدی عربشو کمپانیا بود در بخش سیوم یعنی صحنه هجوی. گروه عربشو کمپانیا در روی خط ما تحت رقم 04 نامنویس شده است. خب اگر اسمس فرستید بر رقم 04 را گرفته بر رقم 1617 ارسال دارید.